بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مانده نباشین، خستام نباشین و این مهاجرین عزیز ما همچنان خسته نباشن، مانده نباشن، ذله نباشن. بسیار زیاد به وطن خوش آمدن. بسیار دل ما غصه میکنه. خب به هر حالتش شما هم خوش آمدید میگم به گزارش ویژه امروز ما. بعد از اینکه ما یک سفر داشتم به ولایت هرات، به بندر اسلام قلعه یا نقطه صفری مرز افغانستان ایران، دوباره بعد از چند گزارش رفتیم به کابل، یک وقفه گرفتیم یا یک کمک استراحت کردیم. دل ما را آرام نگرفت. دل ما را آرام نگرفت. باور بکنین که خیلی ما و شما ناراحت شدیم. تصمیم گرفتیم که باز هم سفر داشته باشیم به ولایت هرات باستان، به مرز ایران افغانستان، بندر اسلام قلعه. ما این میاره به داخل کمپ هستم. تمام موضوعات و گپایی را در گزارش‌های قبلی داشتیم که شما شاهد بودیم. گپایی را که برای ما رسید و ما شنیدیم بسیار زیاد خوش شدیم. اون گپایی است که مردم ما با دیدن گزارش‌های ما واقعاً که حس وطن دوستی و مردم دوستیشان زیاد شد. رضاکارا آمدن کمک کردن، نهادهای مختلف در اینجا آمد کمک کردن. مردم ما در صفحات اجتماعی حداقل ویدیوها را شریک ساختن، قسمت‌های کوتاه از گزارش‌های ما را شریک ساختن. ما قلباً سپاس میکنیم. از هر مملکت ما را میگن برین در وطنتان، ولی ما و شما باید وطن ما را بسازیم. به هر حال در این سفر ما در پهلوی از این که وضعیت مهاجرین ما را در اینجا برای شما با تصویر میکشیم، قرار است که بنیاد خیریه بیاد یک سلسله کمک‌های را داشته باشم و قرار معلوماتی که دارم ای که خود حاجی صاحب احسان الله بیات، رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات و شرکت مخابراتی افغان بیسیم همچنان در اینجا خاط آمدن و امو یک سلسله کمک‌هایی را که قرار است داشته باشن، اول خود اونا با مردم میبینن و بعدش هم رسانه‌های دیگه هم شاید باشه، ولی ما هم گزارش خدا تهیه میکنیم. این ما، این شما و این هم وضعیت مهاجرین ما، آخرین جزئیات یا جزئیات تازه در پهلویش کمک‌های بنیاد خیریه بیات. علی جان بیا. سلام علیکم. سلام. سلام علیکم. مانده نباشید.
من می گزارشات دوستا و گزارشات امیری صاحب در چند مدت دیدم. راستی خیلی خودم فامیل همین ما خیلی آزرده شدیم. بازگشت از این عزیزان ما از کشور همسایه به این وضع رقتبار این قابل قبول نیست. اینا باید اینقدر رنج اینقدر تکلیف اینا نبینن. به مو جهت خودم به نمایندگی از فامیلم، به نمایندگی از بنیاد بیات و به همکاری شرکت افغان بیسیم کوشش کردیم که امی مهاجرت دوباره از این هموطنای ما را آسانتر بسازیم و به او خاطر یک سلسله ترتیبات گرفتیم که شامل ترانسپورتیشن، مواد غذایی و آب و بعض مواد دیگه که عزیزان ما ضرورت دارن به خاطر تغذیه. این ما ترتیبات گرفتیم و در این ما انکشاف هم میتیم، یعنی نظر به انکشافی که بعد از دیدار امروز ما به وجود میه، ما کمک های دیگه هم مد نظر داریم که انشاءالله خدمت عزیزان ما تقدیم میکنیم. مشکل اساسی که دوستان ما عزیزان ما دارن این است که ترانسپورت یک مشکل اساسی از اینا است که باید در جاهایی که از جاهایی که آمدن به جاهای خود برسند. ما در مرحله اول یک تعداد از بس‌های را گرفتیم که روزانه یک تعداد زیادی از هموطنان ما تا شهر هرات برسانند. در مرحله بعدی باز ما با همکاری عزیزان ما که اینجا مسئول هستند ما ترتیب ترانسپورت از اینا را تا شهرهای دیگه هم بگیریم. فکر کنم تا شاید کابل یا قندهار یا اینجا یک شهر اساسی نمیتونیم به همه ولایات بریم، خب یک شهر دیگر هم ما مد نظر بگیریم. این در پروگرام ما هست. به او خاطر خواهش ما از دیگه هموطنان ما، کسانی که توانمندی دارن، کسانی که این مشکلات میبینن، من از اونا خواهش میکنم که هموطنان خود مد نظر بگیرن. کمک هایی که میتونن، هر کمک کم زیاد هر رقمی که هست که به هموطنان خود در اینجا برسه. این میال وقتش است، این میال یک فریضه است که برای عزیزان ما اینا کمک بکنن. به او خاطر من از همه هموطنان ما در هر جای دنیا که هستن خواهش میکنم، برایشان التماس میکنم که به این عزیزان ما کمک. خب مسئله شهرسازی، مسئله سرپناه یک مشکل اساسی تمام افغانستان است و با او باید که پروگرام‌های بزرگتر درست شود. تا جایی که ما توان داریم، ما با این مرحله اول که شروع کردیم، تا جایی که توان داریم ما حاضر هستیم به هر خدمتی که از ما خواسته شده باشد در خدمت از این هموطنان ما حاضر هستیم که با او همکار باشیم. این که چقدر ما میتونیم و چقدر توانمندی داریم این باز در واقعیت بعداً معلوم میشه، اما این وعده رو ما به شما میکنیم تا جایی که ما امکان داریم، تا جایی که فامیل بیات و شرکت‌های مربوط به فامیل بیات امکانات دارن، ما کمک‌های خودم میکنیم. سرپناه باشه، ترانسپورت باشه، مواد غذایی باشه، البسه باشه، ما در این قسمت‌ها همکار هستیم. این نظر من. تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. اما قسمی که در تصویر میبینین آقای صاحب احسان الله بیات، رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات و همچنان رئیس عمومی شرکت مخابراتی افغان بیسیم هم به هرات سفر کردن و اینمی لازم در بندر اسلام قلعه مرز ایران و افغانستان و در همینجا تشریف آوردن. من یک دو سه تا سوال دارم از پیشان میپرسم. منتها یک چیزی که بسیار زیاد مهم است و این است که بیایم همه چیز در حد شعار باقی نمانه. بهتر است که خود ما در عمل ثابت بسازیم. باید سب تشکر از اینکه وقت دادین برای ما. بسیار زیاد خوش آمدین. هدف از سفر شما به هرات و آمدن شما به اسلام قلعه چی است؟ در مرحله اول من باید شما تشکر بکنم که تانستین تا اندازه زیاد همه مشکلات عزیزای ما که در اینجا هست برای صفحه تلویزیون و اینترنت و سوشال میدیا بیاریم که مردم در دنیا متوجه شود که خودم و فامیل ما یکی از او کسایی هستیم که از طریق میدیا ما متوجه از این مشکل به این عظمت شدیم. چیزی که به میدیا نشان داده میشه، چیزی که در تلویزیون نشان داده میشه بسیار کوچک نظر به چیزی که آدم اینجا میبینه. راستی من خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم، هموطنان ما رو به این حالت میبینم، خیلی آزرده شدم
و مشکلات از اینا را که میبینم، مشکلات از اینا یک روزه دو روزه نیست، مشکلات از اینا خیلی بزرگتر از امروز و فردا شاید باشه. با او خاطر بنیاد بیاد پروگرام هایی را مد نظر گرفت که امروز شما شاهد از اون هست. بسیار زیاد تشکر. از آمریکا افغانای ما را میکشن، از پاکستان میکشن، از ایران عملا ما شما با چشم خود میبینیم. شما من حیث یک تاجر وطن برای سایر تاجرای ما چی گفتنی دارین؟ حالا وطن ما شما باید بسازیم. گفتنی شما چی است؟ من یکی از اهداف من این است که کسانی که در تجارت هستند، کسانی که تجارت های در سر تا سر دنیا دارن یا در داخل افغانستان دارن، عزیزانی که توانش دارن و میخوایم از اینا خواهش معمی است که همین مشکلات از این عزیزان ما را مد نظر گرفته، چه از روی تلویزیون چه از سوشال میدیا، این واقعیت است. یک چیز پنهان نیست، یک واقعیت است، یک چیز ساختگی هم نیست. اینا کمک ضرورت دارن. خواهش من است که تا جایی که امکان داره عزیزان ما کمک‌های خود به اینا برسانن. ترانسپورت باشه، مواد غذایی باشه، سرپناه باشه. عزیزان ما قبلا خواهش کردن سرپناه مسئله بسیار بزرگی است. در این قسمت‌ها اگر همکار باشن این بسیار خوب میشه. بسیار زیاد تشکر. میشه در حدود 1 دقیقه یا 2 دقیقه یک معلومات کلی از این کمک‌ها بدین که واضح شود؟ خب حالا ما در یکی از بحث‌ها قرار داریم ما خودت که چند موتری است به خاطر انتقال مهاجرین ما از اینجا و جای مختلف که باز به اون طرف خانه و کاشانهشان برسن. یک کمک اگر بگوین خوبتر از زبان خود شما بشنویم. ما کاری که کردیم قبل از اینکه من مدت 3 یا 4 روز میشه که برای هستم تا خود اینجا عاجل برسانم و بعد از 3-4 روز که ما بر راه بودیم، ما از عزیزان ما در بنیاد بیات و همکاران ما در افغان بیسین معلومات خواستم که چی ضرورت داره. با اونا با همکاری مقاماتی که اینجا هستن بعض مسائل پیشنهاد کردن. قبلا شرکت افغان بیسین مسئله سیم کارت های رایگان و مسئله کردیت ها و اینا را من گزارشم داشتم این موضوع. شما بدیدم بله اینا را شروع کرده بودن. باز بعد از اینکه اینا معلومات خود کامل کردن گفتن چیز عمده که هست مسئله ترانسپورت، مسئله آب است، مواد آشامیدنی، مسئله مواد غذایی برای اطفال و بزرگا و ایناست که تا جای خود برسن. ما همین چند چیز مد نظر گرفته در مرحله اول همین پروسه رو شروع کردیم. ماشینایی را کرا گرفتیم که روزانه یک تعداد زیادی از هموطنان ما تا حداقل شهر هرات برسانن و در مرحله بعدی ما باز دوباره این را غور میکنیم که اگر بتونیم اینا جاهای دورتر هم ببریم. باز بر از این ایده هم باز هستیم که این ایده رو ما مطرح بکنیم. دیگه در مرحله اول مواد غذایی ما داریم، اینجا مواد آشامیدنی داریم، ترانسپورت داریم و ما می‌خواستیم اینجا برای مواد غذایی گرم ترتیبات بگیریم، اما به ما گفتن اینجا امکاناتش نیست، هوا خوب نیست، امکان پخت و پز نیست، امکان پخت و پز نیست. به اون خاطر ما ایرا مد نظر نگرفتیم، اما در عوضش مواد آماده برای عزیزان ما ترتیب کردیم. بسیار تشکر. من اخیراً گزارش داشتم از ترمینال عمومی هرات. در اونجا بعضی وطندارای ما شکایت زیادتر از همین بلند رفتن کرا داشتن که اون موضوع هم نبود. خوشبختانه که این این قسمت اما هر کس سهم خود را باید صاحب ادا بکنه. به نظر من این زیاد مهم است. حالا اگر چیزی از ما باقی مانده که از شما سوال نکردیم، شما میشه خودتان بگین. خب راست بگیم خیلی زیاد تاثیر آمدیم همین لحظه با دیدن وضعیت عزیزان ما در اینجا و چیزی که در توان ما بود ما بر شما گفتم. خواهش ما این است از عزیزان ما، کسانی که در بیرون باز هم همین است که تا جای امکان داره به عزیزان ما کمک کنن. مسئله ترانسپورت خیلی جدی است. تا جایی که امکان داره ما کار خودمون میکنیم، اما باز هم عزیزان دیگه ما که امکانات ترانسپورتی دارن یا وضع مالی خوب دارن که در این قسمت کمک بکنین، ایره ما ازشون خواهش میکنیم در این قسمت اینا یک فکر بکنن و همین مسئله ترانسپورت از این عزیزان ما حل شه و چه روزانه 30,000 40,000 45,000 یا دیروز بخرم 27,000 نفر اینجا آمدن. اینا باید برن با خانه و کاشانه خود یا جایی که ازشان مانده اونجا باید پس برن. به اون خاطر ترانسپورت در اولویت کار قرار میگیره. بسیار تشکر. ابو رقم که شما تحت تاثیر رفتین، اون رقم ما هم از چند روز به این طرف تحت تاثیر رفتیم. یک چیزی که از پیش ما باقی مانده بود وی است که اینمی خدمات همین سهولتایی را که شما در اینجا ایجاد کردین
همین تا چند روز ادامه داره تو معلوم است یا نه که باز بعدا تصمیم دیگه خود گرفته شد؟ حالا ما خب تا وقتی که ضرورت دارن این ما من نظر گرفتیم. هر پروژه باید یک سنجش شود. ما تعداد از این بس ها را برای یک مدت به کرا گرفتیم، فکر کنم مدت 10 یا 20 روز به کرا گرفته شده اینا که عزیزان ما را تا شهرهای نزدیک برسانند. باز بعد از اون ما دوباره و در طول این مدت ما دوباره سر از این سنجش میکنیم، چون یک مسئله عاجل بود. سر از این سنجش میکنیم که ما چی امکانات دیگه میدونیم برای از اینا فراهم بکنیم که سهولت از اینا زیادتر شود، از تعداد زیادتر از هموطنان ما به خانه و کاشانه خود برسند. بسیار زیاد تشکر. امی برادر از اول که تلفن خود کشید گپای ما و خودت کلش ضبط کرد. بیاییم هم راه زمین یک دو کلمه گپ بزنیم ها؟ اگه اجازه باشه. خوب هستی؟ خوب هستی برادر. صحتت خوب است؟ تشکر. نامه که علی جان. از کجا آمدی علی جان؟ ما از تهران آمدم. از تهران آمدی؟ بله. چند سال بودی ایران؟ ما 12 سال بودم. 12 سال؟ بله. با تمام اعضای خانواده؟ آره دیگه با تمام اعضای خانواده آمدم دیگه. در 12 سال در ایران چی کردی؟ به زندگی چی ساختی؟ والله دیگه هر چی ساختیم دیگه تو این 2-3 ماه دیگه همه را خراب کردن دیگه. همه رفت. از بعضی کسا کار میکرد پیسه خدا نگرفته بودن از صاحب کارشان. خانه شخصی داشتی؟ نداشتی؟ نه خانه شخصی موتر چیز داشتی؟ نه چیزی نداشتی. چیز نداشتی؟ نه. بسیار تشکر. یک چیز دیگه در این موتر که ششتی پیسه خو کسی ازت نگرفته؟ نه. دل ما جمع باشه. دل شما جمع باشه. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی ان شاء الله. خانه کجاست؟ خانه خو فعلا نداریم، حالا بریم ببینیم چی میشه. خانه نداریم؟ نه. خیر حالا کجا میری؟ حالا بریم هرات بریم ببینیم. باز از تصمیم میگیری کجا بری؟ تصمیم بگیریم. فکر میکردی که یک روز ایران اینم تو بکشه شما را بیایی و بی خانه و بی روز باشی؟ والا هیچ جای خود وطن خود آدم نمیشه دیگه، خاک خود آدم نمیشه. هیچ جایی هر جایی بری، هر سر دنیا که بری بازم باید به وطن خودت. وطن است. همین کرای راه را داشتی؟ کرای راه والا داشتم. چه دروغ بگم، چرا آدم دروغ بگه؟ شکر که داشتی. این با وصف از هم بنیاد خیریه بیاد خیر ببینه که هر کس هم قاعده اندازه خیر ببینه. جی صاحب واقعا تشکرش. بخیر باشی. جی صاحب بخیر باشی. دست شما درد نکنه. این همیشه از دیگه که این همیشه است که باز اونم یک گپ داره، نه که او نزو سر دنیا به یا از اونجا به یا از اونجا به حال از هر جایی که ما را میکشن خب بیایم دیگه از اونجا یا از اونجا مقصد بیایم دست به دست هم بدیم باید سه وطن خدا که تا جور شود. هم برادر گفتن وطن خدا. وطن خدا ده. وقتی یکی دیگه ما را دوست داشته باشیم دیگه اینی کلان گپ است. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. چیز باقی نمانده؟ سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ خیلی خوب بودین؟ زحمت‌های خود ببخشید. قرآن با شما همین عزیزان ضرورت دارن کارشون راجع براشون تیار کنید که هرچند در موجود اگر جایی دارن در جای خود برسن. قرار بود من بشتم و اکثریت از اینا جایی هم ندارن، خانه هم ندارن. با خاطر مشکل اساسی هم شما اگر درست میکنید با عزیزان تماس بگیرید. نخواهد کنیم بسیار کلان سلام آن شما هر چیز میدونیم بیشتر باشن زودتر باشن خیلی که عزیزان زود به جای خانه و باشن.
خب تشکر از اینکه با ما هستین. آقای صاحب قدیر عزیزی کسی که بیرون از افغانستان زندگی میکنه، اما امروز در می کمپ مهاجرین در بندر اسلام قلعه آمده. آقای صاحب بسیار گپا داره. اول خب بسیار زیاد خوش آمدید. سلامت باشیم. جان سپاس امیری صاحب، زنده باشیم. از شما تشکر که اینجا دایم چند روز میبینم میایم زحمت میکشیم. این تشکری میکنم از جناب دکتر صاحب بیات و فامیلشون که میایم اینجا زحمت کشیدم. خود اینجا هست بیات آمدم اینجا. این کار ساده نیه. من مردمایی که به می بیرون از افغانستان هم من میگم که بیایم این برادرها خود ببینم به آفتاب سوزان، به این مشکلات. اونا خب بیرون به خارج زندگی میکنم، فکر میکنم که گپ نیه. بیایم از اونجا کمک کنم، از اونجا مردم بیایم چی کنم. مشکلات زیاده اینجا. تشکر از جناب دکتر صاحب بیاد و فامیل از اینا در هر وقت در هر عرصه اینا با مردم کمک کردم. ما جان سپاس میکنیم. تمام تاجرات، تمام از مردم هرات تشکری میکنیم که چقدر به اینجا برسیدم. به دیگه ولایت هم باید بیایم ببینم این مشکلات ها. حافظ جان امیری چند روزه که اینجا میبینه که مشکلات چیه دیگه چیه. خلاصه خدا به همه مردم چی بده که بخیر ان شاء الله تعالی بیایم مردم خور کمک کنم، از بیرون از خارج از همه جا. بسیار زیاد تشکر. قربان همین وطندارای ما که بیرون از افغانستان هستن، اینمی وقتی که یک مشکل خلق میشه، یک اتفاق میفته بر وطندارای ما از هر طرف، هر کدام ما فقط کمک یعنی ما تو کتم دوستای خود یک ذره کو بیاریم یک دنیا میشه. 100% باید این کار بشه و از این بنیاد بیات و از اینا باید همگی بیاموزم ببینم. تشکر از همه شما. سلامت باشیم. کاری داشته باشیم ما به خدمتیم. خدا نگهدار. خدا کمتون نکنه. خدا حافظ ناصر. درست. رسیدم در کابل. دائما شروع کردی ترانسپورت ما شروع کردی در خوراکی مواد هم سیم کارت دوی مارک شروع کردی بود. وی گوری چه نور پکادی دوی سر دقیقه وکو با مشوره اودام با مشوره کردی. مشوره باید. نور چی پکادی به انشالله خدمت. یه غوښتنه مو کوي چې هغه باندې بیا بحث وکړو چې موږ د ترانسپورت څخه هرات څخه کابل ته وځو. هغه ان شاء الله دوی کوي نو هغه باندې کار کوي ان شاء الله. هغه باندې کار کوي. دوه به یو کو. موږ کوو دا پر دې باندې اوس موږ دلته مجلس وکړي چې دغه مهاجرین د اسلام کلا څخه هرات ولاړ سي. هلته دغه خیریه خلک چې یوړي هلته به سرنوشت بیا پاتې ځای او ادرس شي نه معلوم. موږ چې اوس ولاړو ان شاء الله هلته هم دوی دپاره یو موقت کمپ جوړوو. که چا اوبه ورته راوړلې، که چا موټر ورته راوستی، که چا شپه کول، هر همکاري چې هلته ورسره کوله نو دا دوی به عزت ان شاء الله خوندي. موږ چې اوس ولاړ شو د دې ځایه هلته د هرات په ښار کې موږ د دوی دپاره یو موقت کمپ جوړوو ان شاء الله چې هغه ښه مجهز واوسي. د دې ځایه چې څوک ځي هلته به تخلیه کېږي. د هغه ځایه به بیا خپل ولایت هر ځای چې ځي، څوک شمال ته ځي، څوک جنوب ته ځي، څوک دلته د نږدې ولایتو ته ځي، ان شاء الله هغه به انتقال کېږي په یو منظم شکل. الله دې د هرات خلکو ته او ټولو د افغانستان خلکو ته خیر ورکړي ان شاء الله. دلته اوس موږ د ټولو کمیټو د مسؤلینو سره ولیدل، ډېر خوشحاله دي. وایي زموږ سره بې حده ولسي خلکو خصوصي سکتور همکاري کړې ده په هر شي کې. مثلا ډوډۍ راته راوړي، اوبه یې راوړي، ترانسپورټ. یعنې حتی نن دلته چې د ترانسپورټ مسؤل دی هغه هلته موږ ته په مخه رالی وویل چې نن بیخي موږ یو سړی هم نه دی وړی که موږ ته څه خدمت یې درته. دغه اکثره مسؤلین دي د دې ځای چې د دوی سره وپېژنئ. دا شیرزاد صاحب چې دی د مهاجرینو د ریاست رئیس دی، د ترانسپورټ د کمیټې رئیس صاحب چې دی زموږ سره هلته یو رئیس دی، زموږ سره عضویت لري. دا ساقب اجمولی صاحب چې دی د وزارت دفاع په نمایندګۍ هلته
مسئولیت لري زموږ سره عضویت وزارتونه چې د دې مهاجرینو به په ښه طریقه خدمت کوي او په ښه طریقه به دوی خپلو کورو ته رسوي انشاءالله. نور موږ ته څه خدمت قربان دي. سلامات. ډېر مننه. ډېر مننه. ډېر تمام معلومات ده. سعادت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ اینی طرف استاد شد. نامت چی است؟ نام عبدالسلیم است از ولایت پروان ولسوالی سالم. سلیم جان از پروان است؟ بله بله. خب سلیم جان بدون شک دیگه دمی مرز که هستی از ایران اخراج شدی؟ نه داوطلب اومدیم اخراج هم که نشد. داوطلب؟ بله. خودت خیلی جمله مهاجرینی که به گونه اجباری اخراج شده نیستی؟ نه من به خواست خودم اومدم. به خواست خودت آمدی؟ چرا به خواست خودت آمدی؟ خب دیگه اونجا شرایطی هم نبود دیگه، شرایط مساعد نیست دیگه، الان همه رو دارم میکشم. چند سال بودی ایران؟ من در حدود 7-8 سال اونجا. 7-8 سال. بله. درس اینجا در وطن خوانده بودی یا اونجا درس من رو درسم اینجا خوندم. در وطن؟ بله بله. خب به هدف چی رفتی ایران 7-8 سالتی؟ والا است یگانه هدف که نداریم، فقط همش بعد تقصیر این بیکاری است. بیکاری اینجا کار خداییش کاری نیست. کاری که من به شخصا انجام بدم اینجا نیست. برای این که من برم مثلا یه لقمه نون درست حسابی در بیارم رفتم ایران همین برای کار با غریبی. یک چیز دیگه یک تعداد کسا میگن در آمدن افغانای ما را شکنجه میکنن، آزار و اذیت میکنن. در چند گزارشی که من چند روز قبل داشتم از همین مرز، حالا خودت میگی که مثلا هیچ مشکل نیست در آمدن، کدام گپ نداره. گفتی ما بدل خود آمدیم. بدل خود که آمدی دمی بحثایی که مهاجرین نمیاره آمدی؟ نه ما در ماشین شخصی آمدیم. این که بگم مثلا اذیت و آزار هم نمیکنن اینو نیست، اذیت و آزار هم میکنن، ولی به شخص خودم من از خیلی هم راحت اومدم. اصلا یکی به من نگفته که تو فلان کجا میری، چی کاره هستی، کجا میری، من با خیال خود راحت هم اومدم. یک چیز دیگه است. اون دفعه برای من گفتن که کسایی که مثلا برگه سرشماری هم داره اخراج میکنه، کسایی که پاسپورت افغانی داره او هم اخراج میکنن، یعنی خلاصه هر رقم اسنادی که باشه میکشن از ایران. همینطور است؟ بله، ولی فقط کارتای آمایش. کسایی که فقط کارت آمایش داره، این کسایی هم که پاسپورت اینا اخراج میکنه، اینا همه این ویزای سیاحتی که میزنن اینا همون ویزای سیاحتی رو اینا چون اعتبار نداره، یه ماه بیشتر اعتبار نداره. اونا رو یه بار دیگه که تمدید کنم اونا هیچ اصلا اعتباری نداره. این کارت همایش چه رقمی کارت است؟ برای کیا هست؟ برای کی میته ایران نمیره؟ برای افغانا میته؟ برای کسایی هست، بله برای کسایی هست که مثلا 20 سال 25 سال قبل رفتین ایران، اونجا اینا رو فقط اونا دارن. الان این کسایی که تازه جدید میرن اینا برای اینا چه اصلا نمیدن. خب یعنی 20-25 سال تر کنی که کارت همایش به دست بیاری؟ نه اون حالا دیگه تمام شد، به هیچ عنوان به کسی کارت همایش نمیدن. کارت همایش هم بند شد. آره دیگه اون هر کس که گرفته بود همون اول گرفته بود، مثلا 20-25 سال پیش. بسیار تشکر. خواهش می‌کنم. خوش باشی. زنده باشی. این یک نفر حداقل پیدا شد که بدل خودش آمده. در طول چند روزه که من مصاحبه کردم. خدای شما خیلی خوشحال شدم. سلامت. بسیار زیاد ماندام شدم. چطور هستی علی جان؟ خوب هستی؟ تشکر. علی جان یک بچه بسیار با جرأت، بچه بسیار با غیرت است. یک دقیقه ما شخصی قصه کردیم. ای که کتکی است در کم برای ما میگه. علی جان کتکی آمدی در کم؟ ما از ایران آمدیم، به تهران به دنیا آمدم. در تهران به دنیا آمدی؟ یعنی خودت متولد ایران هستی؟ بله. خب چند سال هستی؟ من 9 ساله. 9 ساله؟ بله. 9 سال پیش به دنیا آمدی و هم در ایران، در تهران؟ بله. خب صحیح. حالا خب اینال گپای ما دیگه طرف میره. در دیگه کشورها وقتی که یک انسان به دنیا میه، باز دیگه در اونمو قسمت است که یک سلسله امتیازات بر از او قائل می باشن. این خیلی با ارزش می باشه که در اینمی سرزمین به دنیا آمده. خلاصه حال اگر ما هر قدر بگویم کم است.
آله علی جان 9 ساله است، متولد ایران است، ولی با آن هم از امو امتیازاتی که در ایران برخوردار می بود محروم شده. اما تو یک چیز است علی؟ بله. خب علی خوش هستی که در وطنت هستی؟ بله خیلی. خیلی؟ خیلی. صنف چند مکتب بودی در اوجه در ایران مکتب میرفتی؟ من صنف 3 بودم، 3 تمام کردم، بیامدم به اینجا بقیه مدرسه خو اینجا بخونم. خب از اونجا دیگه ورق اسناد هر چیزی که بود و نبود دیگه اونجا ماند. آره دیگه اما. خب همه نگفتن که علی تو به دنیا آمدی باش در اینجا؟ با گفتن نه دیگه، باز کشورم افغانستان میگرم برم به وطن خود. نه نگفتن، اگه میگفتن خود تو را نمیگفتن که برو. آره دیگه. خب علی جان یک چیز دیگه، اگر میگفتن باش در ایران تنها باش نرو افغانستان باز می بودی؟ به خاطر میگفتن که تو متولد ایران هستی؟ نه خب میگفتم وطن افغانستان دیگه، اون مهمتره. آفرین بر تو چکر برو، اگه متولد اونجا هم هستی اگه میگفتن تو که باش به شکت است که نگفتی که من هستم. آفرین نام خدا. علی که تو کی هستی دکم؟ من به مدرسه به مدرسه خوب کارنامه خواهم خیلی خوب می آوردم. بعضی دوستا خیلی زیادی هم داشتم، من مثلا خیلی دوست داشتم، من بعضی دوست داشتم که به اونجا بمونم، اما چون وطن افغانستان بود می آوردم به اینجا دیگه. خیر ببینی اینجا خوارک بیادرک مادر پدر همگی همراهت هست؟ خاصه است. بیشتر امیر پرسان کردم نکردم. ما یک رقم یک پیر و زهیر شدیم. سنم بلند رفته. آره باز من تو بزرگ میشم پیر میشم. آفرین آخرش نمو است. بسیار تشکر. در این کمپ راستی کل چیز هست، نان هست، هوا هست یا نه؟ هست دیگه. به ایران هم بعضی چیزا هست اما به اندازه افغانستان نیست. خب بشک آفرین. سعی کن کم ما را زیاد حساب کرده علی. آفرین قهرمان هستی. علی حالا اینجا کجا میخوای بری؟ کدام ولایت خانه کجاست؟ حالا خانه‌مون به هرات، حالا که ما خود اتوبوسا بریم به هرات. خب همین اتوبوسا یا بس‌ها پیسه میگیرن یا مفت میبرن؟ خبر داری؟ فکر کنم پول میگیرن. خب مقصد اونو بنیاد خیریه بیات از این بس‌ها را زیاد آورده. خب فکرت باشه که دیگر نهادهای خیریه هم اینجا از خانهشان آباد در پالیش بنیاد خیریه بیات صاحب امی بحثای کلان آورده در او بیشی باز پیسه میسه نتی و مفت میبرد تا ایراد. خب باش صحیح است؟ چه کار خدمت هست به من؟ نه دیگه. بسیار زیاد تشکر. بخیر باش. بسیار زیاد تشکر. زیاد خوش آمدی. صحتت خوب است؟ برار چطوری؟ باشی ایراتی بگوی مشتنی تیاری خوبی؟ بهتری لالا خوبی؟ قربانه. صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ سلام. خوب هستی؟ های نام خدا سلام به شما. باش کالا ما کسایی که در نزدیک ما سلام نتم هیچ آرامم نمیگیره. های نام خدا این چقدر مقبول است. های نام خدا. ایام در ایران به دنیا آمده؟ آره. نامکش چی است؟ اسمش یسنا. یسنا؟ آره. چقدر خندول است. طرف پدرش رفته. سلامت باش. خب حالا یک چیز دیگه، چقدر وقت است که میشه در کمپ هستین؟ صبح اومدی. صبح اومدین؟ آره. خب تا بال نان بود، آب بود، امکانات بود، کل چیز بود. همه چی بود. خب بیخی دل ما جمع. آره خب خیلی. شو وقت بخیر پلان است که برین طرف خانه و کاشانه. الان ماشین به سوارشیم میریم. خب منتظرم این ماشین است. آره. ولی ماشینا خو نام خدا زیاد است دیگه، خدا یکیش پرت خدا. الان چیزا رو آوردی بیرون سوارشیم بریم. خب امیاله. خب برو خوب است. اون ما یک گپ دیگه خوبی را که در اینجا دیدم، ما چند روز پیش گزارش داشتم که میگفتن تا 2 شب 3 شب میمون نفر. نه به خاطر که مهاجرین ما زیاد میامد در یک روز نه. آره. تا 45,000 نفر هم آمد. حالا دیگه اینا شکر خدا یک کمک چی شده نه که اینا زود میرین طرف خانه. آره ان شاء الله. آره. چند سال بود ایران؟ 10 سال. 10 سال. آره. حالا این نال دست خالی. آره دست خالی دیگه. پولا اونجا مون دیگه همینجوری مون پرت کرد دیگه. یک تعداد میگه خوش هستیم در وطن هستیم، یک تعداد میگه ناق بر آمدیم در وطن چی کنیم اینجا هیچ چیز نیست. حالا خودت چی میگی؟ ما میخوایم از خودت بشنویم. هر چه قسمت باشه همونه دیگه. اینجا بهتره دیگه از کشور مردم.
قسمت خو صحیح بشکت ولی یک چیز دست خود انسان هم است. آره چرا دیس انسان نیست؟ جو به درد نمیخوره، کشور خود یادم بهتر است. اونجا خانه موتر چیز خریده بودی جور کرده بودی با زندگی؟ نه جون بابا. ها؟ نه هیچ چیز. پول خونه همونجوری مونده اومدی. پول خانه یعنی چی؟ خانه خریده بودی؟ نه پول پیش خانه همونجوری موند اومده. پولای ما سر صاحب کارا همونجوری موند اومده. خب پولایتان سر صاحب کار که برش کار کردید؟ آره. چقدر وقت مانده بود؟ چقدر از چند ماه؟ 4 ماه. 3 ماه 4 ماه. آره. خب پولش 3 ماه مان 4 ماه نداد. در حد 40 میلیون تومان میشد. خب خیلی دیگه عیشی ماشا و پولای شما را دیگه صاحب کار میبره. آره دیگه. زحمتش مون کشیده پول اونا این خود میخوره. ناجوانی است. هست صاحب کار ببره. مثلا میری یه خونه میگیری الان سر سال شده الان پولتو نمیدم 15 هم برگ خروج داده بعد خارج یکشو. دیگه پولت هم اینجا میمونه پولت هم نمیده. میگه الان من خودم خونه داشتم 6 ماه زدم به نام یه صاحب کار ایرانی تا 6 ماه دیگه باز خونه بره پولمو بده خونه نره اون خونه هم که ما میشیشتیم ما افغانی ها میشیشتیم دیگه ایرانی داخلش از زندگی هم نکن. خب یعنی به حد وضعیتش ناخوب بوده دیگه. نه باور به هیچ وضعیتش خوب نبوده چی خوبی داره. نه هدف یعنی اون خانه و قدر خوب نیست که وا بشینه. نه خوب هست ولی شرایط اون خونه‌ای که ما زندگی میکردیم محلی که ما اونجا بودیم اونا زندگی نمیکنن دیگه. اونجا فقیر نشینه مثلا بالا شهر نیست سمت پایین شهر ایناست. حال کجا بخیر کدام ولایت؟ روسولی کروخ ایراد. بله. خب برو نزدیک هستی. بله نزدیک هستی گفتم. بله نزدیک. خب حال چی تصمیم داری بخیر در وطن چی میکنی؟ به وطن آبادی میکنیم ان شاء الله دیگه بلکه کشور ما خوب شه نریم به کشور مردم. بیشک. با خدا همینجا کاش مردم با واکس بزنی از ایران بهتره به خود. به خود چی میسازی؟ چی میکنی؟ زندگی ان شاء الله بتونیم ما خودمون اونجا که زمین داریم اینو کشاورزی کنیم دیگه کار هر کس هم زور خود دیده یک کار کنه که ان شاء الله استاد جور شود. ان شاء الله درست میشه. جور جور موفق باشید. تشکر. اینی میگفتره که امروز گپ زد. بسیار زیاد تشکر. نامه چیز؟ هانیه هانیه جان. هانیه گنجی هانیه گنجی؟ بله. آها تخلصت گنجی است؟ آره. آی نام خدا. راستی که خودت هم گنج هستی. اینو سعی کنین که هانیه را دیدم یک رقم در یک دنیا سمت چوت میزنه. تو چی فکر چی هستی هانیه همیاله؟ دیدم بسیار تو فکر میکردی. آها من دوست داشتم اینجا درس بخونم بعد اینو نذاشتم برای همین نتونستم درس بخونم اینجا. در ایران؟ در ایران همونجا تولد شدی؟ آره. میخواستی در ایران درس بخونی؟ بله. صنف چند بودی یا نه؟ 3. 3؟ آنیا دیگه با می گپش جگر خونم شد اما خود دیگه حالا چی بگیم؟ حالا باز هم قصه علی جان که علی جان هم در ایران به دنیا آمده بود ای کاش یک چیز برای خانواده هایی که مثلا در اوجا اولاد به دنیا آوردن یک چیز امتیاز قائل می شدن یک چیز حداقل تا یک زمانی که باز به وطن خود می آمدن با سر خب آنیا تو را نماندن که درس بخوانی آره دیگه. حالا خود در وطن خود بخوان چطور؟ نمیدونم شاید نذارم معلوم نیست میذارن نذارن. اینا رو ما برات میگم من دوست داشتم داداشم هم درس بخونه. حالا داداشت هم میخواستی تو که خود یک جای در ایران درس بخوانی؟ بله. مگم دوست نداری در وطن بخوانی؟ چرا دوست دارم. دوست داری؟ آره ولی زبونش فرق داره مثلا با زبون اینجا. خب زبان اونجا تا اینجا فرق داره کدامش شیرین تر است؟ زبون خودمون دیگه زبون چیز افغانی زبون چیز زبان فارسی؟ آره زبون فارسی. خوب است دیگه بسیار کمک فرق داره اونا هم زبان ما هستن خو یک تعدادش یک ذره ناجوان است یک تعدادش یک کمک که تو ما بخیلی میکنه همونطور است نه؟ آره. خدا اونو بخیلایشان یک درای راست هدایت کنه که جور شون نه؟ آره. که جور شون دیگه باز جور میم صحیح است؟ آره. خب این حال ایجا بخوان خب این حال ما برات میگم مکتب فعلا برای خانم‌ها تا صنف 7 است خب تا که تو تا صنف 7 میخوانی کل گپ جور میشه
ایده تشویش نباشی که از ایران ماندم در افغانستان هم تا صنف 7 است. خب تشویش از ایره نمیکنی؟ دل ما جمع باشه؟ جمع. بیخی؟ آفرین. این حالا چی پیام داری؟ هانیه برای خوار خونده کاید برای مردمت بگوید. دوست دارم کشورم سربلند باشه، کشورم آباد باشه، برق داشته باشه، گاز داشته باشه. دیگه کلا کشورم آباد بشه. کلا کشورم دوست دارم همه کشور ما رو دوست داشته باشه. دختر با غیرت، دختر قهرمان. بسیار زیاد تشکر. بسیار تشکر. برو بخیر باشی. برو تشکر. بسیار تشکر. اینی هم بود گپای هانی قهرمان. اینمی لالا گفت ما تازه رسیدیم. همین دقیقه رسیدیم. تازه آمدیم. اینمی دقیقه. از ایران آمدیم. از همین خود تهران که میاره تا اینجا چند ساعت راه است؟ تقریبا 24 ساعت راه است از اینجا. 24 ساعت از تهران که میگه. از تهران که میاره تا اینجا 24 ساعت است. زیادتر هم است. زیادتر هم است. از اونجا تا اینجا 12 ساعت راه است. نه از تهران که میاد تا اینجا 24 ساعت راه است. 24 ساعت. خب یک چیز دیگه را به ما بگو. روزهای گذشته یک سلسله شکایت‌ها بود که مثلا آزار و اذیت میکنن. حال چگونه است؟ میشه بگویی؟ حال یک ذره خوب شده. چی دادن که باید افغانی‌ها برای بیرون شوند گفته از کشور ما. این خبر داریم که اخراج میکنن. اخراج ولی این میکنن. آزار و اذیتی که درا میشد مثلا گفت پول میگرفتن و باز درا به بهانه‌های مختلف یک 4 پک دمو جیبای مهاجرین ما بود امور هم میگرفتن. حالا همین گپ هست هنوزم یا که برطرف شد؟ نسبتا خوب شده. نسبتا دیروز آیت رفته بودن. من از اسپان آمدم. دیروز آیت رفته بودن نسبتا خوب شده. نان میتن یگان چیز و گپکایش خوب شده. یگان گپکایش خوب شده. او آدم دل ما را جمع بساز که اونجا باز کلا اگه میبینه نان میتن. ایرانی‌ها نان میتن که درا میارن. پیسه گرفتن یا مفت؟ نه پیسه گرفتن. 3 میلیون 100 تومان گرفتن. پیسه میگیره، چیزیش میگیره. همه چیزش میگیرن بیادر نمیمونن. مفت نیست. کرایه رو 2 برابر میگیره. چیزیش رسانه رو بخور نخور. بخوری هم پول ازت میگیره ولی اون اجباریه. پول بخوری ازت میگیره نخوره. ما خانوادگی بودیم. من اونجا خودم دعوا کردم. پول ندادم بیرون شدم ولی مجاهده بنده خدا سرشون ظلم میکنم میبرم پول میگیره. نمیدونم فکر کنم 350 میگیره. یه غذا هم میده که اصلا نه تبدیل نه سیر میشه. یه غذا که 350 تومان میگیره اون اصلا میخوری کم از میده. اصلا بشر اونو نمیخوره. 350,000 تومان بخوری نخوری 350,000 تومان ازت میگیره. یا اصلا نه انسانیت نه بشریت. ایران میگه که ما بشریت دوست داریم بشریت میدونیم. هیچ جای بشریت بوی نمیبره. هیچ سر در نمیاره. از تهران یک نفر تا اینجا چند میگیره که میاره؟ از اینجا که مثلا ما از خود تهران دیروز حرکت کردیم تا اینجا رو 12 میلیون تومان داده. من خودم 12 میلیون تومان چقدر میشه به افغانی؟ با افغانی الان پول 7 8 چند اگه هفت باشه که 8000 افغانی میشه. 10,000 افغانی میشه. 10,000 افغانی مثلا الان هر کجای ولایت 32 ولایت میگردن خرجشون نمیشه. یک مثلا استان تهران حرکت میکنن تا اینجا میام. خب یعنی پیسه زیاد میگیره. پیسه زیاد باید بگیره با پول افغانی ما. پول افغانی ما باید مثلا تا از اینجا که مثلا ما بیایم مثلا چیز قانون خودشان باید ما 1,600,000 باید اینجا برسیم. افغانی چقدر میشه؟ با افغانی مثلا 1,200 روپیه. اما میگیره 10,000. 10,000 میگیره. این رو خود 10,000 افغانی با یک نفر. مثلا یک کسی میگه که خیلی خوب شده غیر ممکنه. این همین لالا گفت خوب شده. همین لالا کجا خبر داره کجا حرکت کرده. من همین الان اومدم. من خودم همین 2 ساعت میشه اینجا اومدم. فقط تنها گپ داشته باشه. من خودم الان 2 ساعت اینجا اومدم. جنجال نیست. من خودم همینجا اومدم اینجا تاشیدم خودم پول دادم خودم شمار کردم. ما تنها چیزی که آمدیم دم شهرداری که رسیدیم 1 میلیون گرفته فقط طفل 2 ساله ما نگرفته. راست میگن همش طفل 2 ساله ما نگرفته دیگه 5 سال گرفته 6 سال گرفته 7 سال گرفته. عمو 10,000 افغانی. عمو 1 میلیونه. 1 میلیون شهرداری میگیره. 10 دقیقه راه مثلا اونجا با نگادم پیاده برگرده بیاد اینجا میتونه بیاد. اما اتوبوس سوار منه 1 تومن هم میگیره به خاطر شهرداری. شهرداری چیکار کرده؟
باجوجا اگه پیاده بیام تا مرز میتونی بیا، اما تو خود یه تومن کلی مردم میگیری که پول شهر داری. لالا حافظ همین 2 دقیقه گپ بزن. لالا حافظ دیگه دیگه گپ چیزی نیست. هر کس من تازه آمدم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. فی نفر 12000 تومان خرج میشه، 12 میلیون تومان ببخشید. چرا که بیادر اذیت هم زیاد میشه. برای فعلا خودم نگاه کنم، خودم آمدم من خودم داوطلبانه آمدم نگاه کنم این پاره است. اینا را گرفتم. این چیه میگم وقتی چیه است؟ خب چرا دولت شما دهی هزینه کردیم 4 میلیون دهی هزینه کردیم، خب چرا پاره میکنی؟ میگه شما اصلا فکر نداره. من در این خاطر بسیار اذیت و آزار کرد. دیگه ما تقاضا دارم امارت اسلامی، خواهشمند هستم دیگه نباید بیادر گل این غریبا و مجنون بیچاره بسیاری داره. نمیگم ای 50% اگه داشته باشه 50% کسی نداره. باید محترای همه چیزی از اینا میسر شوه. امارت اسلامی خواهشمند هستم. من میگم دیگه باید کار میسر کنه. آقا ما اینجا آمدیم برای کار، نباید دیگه از اینجا ما برم در ایران که ما بگیم که والا ما کار میکنم، که اونجا هم بریم که باید بگه که تو افغانی اینجوری سی تو کار میکنی شیر ما رو میکشی ولی پول هم نمیدی. من مال 50 میلیون پیش صاحب کار مانده، کسی ما رو تحویل نمیگیره. اگر دم کلانتری رفتم ولش که بلند شو برو شما مزباد هستید. آقا مزباد هست کافر خو نیستیم آقا. کاش که بر از یک سیستم جور شود از بسیاری ها می رقم است که مثلا اگه امارات اسلامی بتونه یک راه پیدا شود که مثلا از کسایی که ادعا میکنن مثل خودت که مثلا پیسه یا خانه یا موتر اونجا مانده از راه قانونی پس همون به مو داده شود خلاص اگه این کار شد دمولکش نمیریم. خدا را شکر اگه این کار شد ما امارت اسلامی خیلی تشکر. یک جوان سوال نکردم خواستم از شما بشنوم. قربان تشکر باشی. یک جوان خوش باشی. تشکر. با عزت باشی. خدا کمان خودت صحتت خوب است؟ شکر خدا. بخیر آمدی. شکر قربان سرت. بسیار خوشحال شدم مزیدن زنده باشی. شکر که نفس میکشیم. سلامت باشی. همین لحظه را زندگی شو بعد از خبرات نگاه در ایران. کابل. به ایران به تهران. چند سال بود ایران؟ 3.5 سال. 3.5 سال. ما هم سوالم تکراری هم نشه. باز در 3.5 سال فقط هم 3 وقت روزگار میچلید دیگه. شکر خدا روزگار میچلید. چیزی از شما در اونجا پیسه موتر خانه مان نمان؟ والا موتر که نداشتم. داشتم پارسال فروختم. مالم نمان نه. پیسه خورم گرفتم از خانه. یک کم ذره خسارت بگیرم. دیگه نه شکر خدا. خب اما تاریخی که در اون پارچه ها داده بود که در این تاریخ برای نیا فقط از این بند دست میگیره؟ نه با ما خانوادگی بودیم. ما پیامک آمد رفتیم دفتر کفالت برای ما بلگه داد و 15 اخراج شویم و خود ما هم گفتیم آبرومندانه از اینکه دست ما رو بگیره یا ما رو تیله کرده بیرون کنه خود ما آمدیم. ما افغان ها بسیار با غیرت هستیم دیگه. باز یک آدم که ما را گفت بیخی که چیز نمانم تو کتم یک دستمالک میریم دیگه. خودم تو خود یک دستمالک آمدیم. بیشک. از کدام ولایت هستید؟ از هرات هستم. از هرات هستید. خب اینجا چطور از وضعیت دکم؟ والا خوبه همه زندگی میکنه. خوب است. شکر. شکر که این وضعیت به شما خوب باشه. زنده باشید. این بینندای ما که گزارش امروز اینا میبینه بدون شک یک چیز فکرشان خوب شده نسبت به روزهای گذشته که ما گزارش داشتیم. زنده باشید. تشکر. کار خدمتی باشه. به خدا. زنده باشی. با عزت باشی. موفق باشی. یک آرزوی ما بجا شد. قربان محبت. خب خواهر ما هم یکی از امو مهاجرین است که از ایران اخراج شده. خب منم خیلی ناراحت ساختن. من همو سوالم هم نتونستم جمع و جور بکنم از خواهرم پرسان بکنم چقدر وقت میشه که چقدر وقت در ایران گذراندین؟ چقدر وقت زندگی؟ 7 سال. بله. در 7 سال چگونه زندگی کردین؟ در 7 سال خوب و بد بوده. به خدا زمانی رسیده خوبم بوده، زمانی رسیده بدم بوده، اما تا همین دهه 90 که تا این 15 بوده به خدا اذیت ما مردم شدیم در ایران. به خدا پول خانم الان مانده، قرارداد خانم میتونی الان کیف ما باز کنی قرارداد خانه منو بینی. وسیله خانه من که هستن هیچی. تمام زندگی 7 سال زحمت کشیدم، رنج کشیدم. شوهر من چقدر سختی داره. الان 165 میلیون شوهر من صاحب کار نداده، 27 میلیونش نداده. الان
12 میلیونش نداده. ما این وقت در ایران کار کردیم، دولت ایران به ما میگه باید مهاجرین اخراج، اما به ملتش نمیگه مهاجرین زمان اخراج پول خانه‌ش بده. مهاجر موقع اخراج صاحب کار بگه پولش بده. یه فرصتی به ما بده که حداقل ما بتونیم پول خانه‌مون برداریم، حداقل بتونیم پول از سر صاحب کار جمع کنیم. اینجوری نیست که به ما باید بگه اخراج. زمان میریم در نانوایی به ما افغانی کثافت گفته میشه. ما الان از ساعت 5 راه افتادیم تا این مرز افغانستان. ما چند ساعت راه کرده باشیم خوبه. با مهاجرین کی توجه داره؟ فقط میگن امارات اسلامی. امارات اسلامی ما کشوری ماست. ما امروز به داد ما سازمان ملل نمیرسه، به داد ما امارات اسلامی نمیرسه. به ما تروریست گفته میشه در ایران. آمد 2 تا ایرانی خودش کاری در ایران کرد، به نام ما مردم افغانستان خطاب شد. ما مردم افغانستان در کجا رو بریم راحت شیم؟ افغانستان خودمان میم، نه کاره، نه روزگاره، نه زندگی است. مجبور شدم بسته زندگی ما فروختم رفتم ایران. در افغانستان تا اندازه یک کف جا ندارم. الان تمام زندگیم در ایران مانده. کی جواب گوست؟ کی جواب میگه؟ کی به ما پول میده؟ کی به ما زندگی میده؟ فقط 2 تا کیف برداشتم. تمام زندگی ما بسته همه را میاد در من دروازه من 3 بار پاسگاه 110 زدم. میگه خانم باید اخراج. پلیس پس 110 وقتی پلیس میاد در من میزنه، دولت بهش نمیگه که خب موقع تو من میگم برو صاحب خانه منو بگو بیا پول منو بده. ما پول دارم، برو به صاحب کار بگو. میگه به جهنم از افغانستان چی داشتین؟ یک دانه با کفش اومدی با کفش برین. همه قسم میگه. همه قسم به خدا میگه. در حالی که اونجا زحمت کشیدین، اولاد به دنیا آوردین. بله بچه هم تولد ایران است. این تولد افغانستان است. بچه هم تولد ایران است. چند تا اولاد در اونجا تولد؟ 3 تا. 2 تا، یکی افغانستان، 2 تا ایران. به دنیا آمده. اگر شما مثلا با یک کفش به گفته ایرانی‌ها رفته بودین در اونجا، با یک کفش خود نشسته بودین در اونجا که ایرانی نام میتونید خودتون کار کردین؟ کار کردیم، زحمت کشیدیم. مردم ایران ساعت 8 میره سر کار، ساعت 5 تعطیله. مردم افغانستان ساعت 7 میره سر کار، ساعت 12 9 شب تعطیله. زحمت میکشیم. از زیادتر کار از اونا زیادتر کار میکنیم. بعدم میام موقع آخر که میشه میگه افغانی شما کثافت اومده، برای چی اومده؟ میگه برای کشور خودتان به گند کشیدن اومده. کشور ما الان ما اومدیم سازمان ملل با ما چیکار میکنه؟ میتونه قرارداد خانه من پولی من بهم بده؟ نمیتونه. موتر خانه همه چیز اونجا مان. من موتر فقط زندگی پول خانه داشتم. من 350 میلیون پول خانه داشتم. به افغانی چقدر میشه؟ به افغانی من نمیدانم چقدر میشه. الان من 165 میلیون صاحب کار پولی ما را نداده. 27 میلیون یک صاحب کار پولی ما را نداده. با خدا ما الان همینجا داشتیم میامدیم با آقای راندار میتونی سوال کنی، زنگ بزنیم میگم آقا پولی ما. میگه شما با چه جرأتی اومدین میگی پولی ما؟ شما اومدین میگه تروریست در ایران اومدین افغان مثلا این نظامی ما را کشتین. بابا یک نفر یک کاری میکنه، 1000 نفر که نمیکنه. همین ما را خواهر چی گفته اینا تروریست خطاب میکنن؟ نگفتی پرسان نکردی که تو مرا چرا تو پرسان کردم؟ ما اومدم میرفتم در نانوایی، یه خانم گفت که شما ایرانی‌ها مردم افغانستان ما ایرانی‌ها رو کلا کشورمان به گند کشیدین. گفتم دلیلش؟ گفت دلیلش شما تروریست هستین. گفتم ما تروریست هستیم. خب تا که صاحب خانه شما گفتم، تا که محل شما راه را به ما نشان دادم، ما کی اومده از ما تروریست بوده؟ تو بگو به ما. ما یک مردم غریب کار هستیم، از صبح میره سر کار، شوهرمون بنده خدا نیمی شب میاد. چجوری بعد تروریستن؟ به هر حال همه چیز گذشت، حالا تمام شد. درد داره برادر، اینقدر دلم درد داره، هیچ کی نمیتونه درد منو کم کنه. هیچ کی. ما دیگه خسته شدم از زندگی. ما مردم مسلمان هستیم، بلکه کفر نیستیم. میگن جمهوری اسلامی ایران کجاش مسلمانی است؟ بیا یکی بهم بگه مسلمانی، بگم آره مسلمانی. کجاش مسلمان؟ به خدا به حس مسلمانیم. الان امارات اسلامی رو میگه مثلا تروریست. اما امارات اسلامی در کجا در ایران از ما حمایت کرد؟ سازمان ملل در کجا از ما حمایت کرد؟ پولی ما تا اینجا میاییم به اندازه وزن ما پول از همون میگیرن. به اندازه وزن ما از همون پول میگیرن. آخرش هم پول میدیم تا که در خاک افغانستان داخل بشه به ما 1000 توهین میشه. به ما کثافت گفته میشه، آشغال گفته میشه، تروریست گفته میشه، در حالی که زحمت میکشیم، از زحمت خودمان لقمه نون میخوریم. و اما بیشتر از 4 تا بیشتر ما 100 بار رفتم در این نونبایی، 1000 بار توهین شدم، 1000 بار روزی مرگ کردم، اما در توانم نبود آمدن. الان مجبور شدم آمدم. کی جواب کی پاسخ گوش دادم؟ شما بگید من مسلمان هستم،
نیستم؟ مگه من اهل افغانستان نیستم؟ پس چرا کی جواب میگه؟ الان کی میگه یک بزرگتر بیا برای من جواب بگه؟ همه گوشیارم همه رو جمع میکنن. خب من معذرت میخوایم خواهر اگر من باعث ناراحتی شما شده باشم، ولی خب حالا فعلا نمی کم که بودین اینجا حداقل برای فعلا حالا هر چی که شده حالا از این به بعدش به این کم چیز امکانات خوب بود، راحت بودین، آرام بودین، نبودین، چه وقت رسیدین دیگه؟ من الان رسیدم، تا حالا وسیله من نبودم. الان رسیدم. خواهر بسیار زیاد خوش آمدین با وطنتان. من درک میکنم اما ما شرمنده که نه خواهش میکنم. من مثلا خود کم احساس میکنم، مثلا کار کردن در وضعیت نیستم کار کرده بتونم و عمیق میتونم که از طریق این کامرا تمام گپای شما را همه مسئولین امارات اسلامی شنیدن و دیدن و انشالله که یک کمک هم احساس، یک کمک تکان بخوره که به مثل خودش شاید خیلی کسای دیگه هم در اینجا هست. بله که برای اونا هم رسیدگی شوه. درسته. امروز نگاه که برادری من، یک جهان تشکر از شما، صدای ما را به همه ملت افغانستان و خصوصا یک سلام خاص به تمام ملت افغانستان، به تمام زن و مرد افغانستان، به مهاجرینی که در ایران اذیت میشن، آزار میشن، لط میشن، کوم میشن، هرچی میشه، یه سلام خاص به همه ملت افغانستان دارم. برادری من، هر جایی که هستیم بیاین کشورتان. 1000 روز مردن یک روز خوبه. در افغانستان کی از گشنگی مرده؟ کی مرده؟ زحمت کشیدیم برای ایرانی، خانه درست کردیم، ساختمان ساختیم، شهرک ساختیم، هر چی که بخواید ساختیم. آخر خودمان بی خانه ماندیم، آخر خودمان خانه نداریم. پس بیاین خواهشان خانه خودمان بسازیم. همه قد از امارات اسلامی من توقع دارم، خواهش دارم به ملت مردم افغانستان، خصوصا زنایی که در ایران زندگی میکنن، بی سرپرست هستن، خواهشان رسیدگی کنن، خواهشان بهشان از یک قلب مردم ایران یه ذره بگه که ما از مردم افغانستان حمایت کردیم. بسیار زیاد تشکر. همینقدر بگه. خواهر واقعا قهرمان هستین، قربان اشکای شما و دستایتان از بوسیدن است که با وصف اینقدر مشکلات را که شما دیدین هنوز هم از مردمتان دعوت میکنین که مهاجر نباشین، بیاین در وطنتان و این کار شما و این گپ شما قابل ستایش است. ممنون. زنده باشید. که پیش همه قهرمان هستین. زنده باشید. تشکری هم دخترک شما. بله دخترک ما. نامک چی است؟ مدینه جان. مدینه خوش هستی در وطن هستی؟ بله. این مشکلاتی گپا دیگه بخیر حل میشه، اینجا دیگه بخیر از نو زندگی رو شروع کو در وطن خود. حالا دیگه کسی به تو نمیگه که مثلا افغانی اینی رقمی، افغانی اونو رقمی یا اونو رقم. دیگه حالا همی دلت که شد چکر هم برو، تفریح هم کو، خلاص دیگه دلت جمع نمی وطن خود. صحیح است؟ خیلی خوشحال هستم که آمدم. آفرین. کدام پیام و گپی هم داری برای خوارخوندایت، برای مردمت؟ بگو مدینه جان. بله. لطفاً در ایران خیلی سخت زندگی کنین، چون من در اونجا بودم، در مدرسه که میرفتم هر لحظه بهم توهین میشد، هر لحظه من فحش میخوردم. یه روز خوش در ایران نیست. هیچ کسی در ایران زندگی نکنه. هر کی در ایران که زندگی میکنه اون نادان است. خیلی سختی میکشه آدم. در هر باری که مدرسه میرفتم به فوش میدادن که تو کثافتی که تو چرا تو ایران اومدی، گم شی. بهم هر لحظه فوش میدادن. و بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه امروز ما از مرز ایران و افغانستان، بندر اسلام قلعه، نقطه صفری و کمپ مهاجرین خیلی ها عزیز ما که از ایران به گونه اجباری اخراج شدند. اما گزارش امروز ما تا جای
برم قابل قبول بود. چرا برم قابل قبول بود؟ اویی که بعد از اینکه گزارش های ما از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا و چینل افغاندیلی به نشر رسید، از طریق صفحات اجتماعی تلویزیون آریانا همچنان رفیقای ما دست به دست کردن و دوستای دیگه ما که از کمپ مهاجرین گزارش تهیه کردن. خداوند کسایی را خیر بده که حداقل بسیار یک خدمت کوچک را کردن برای مهاجرین ما. من تشکر میکنم از تمام نهادهایی که در بندر اسلام قلعه خود رساندن و مهاجرین افغان ما را کمک کردن. از هر جایی که ما را میگن برین به وطنتان، خب وطن است دیگه، خیر است. ما فکر میکنم که اینمی مشکلات را که حال میبینیم شاید در آینده آرام باشیم. به هر حال در پهلوی این کمک هایی که سایر نهادها کردن، امروز در گزارش هم شما شاهد بودین که بنیاد خیریه بیات همچنان کمک های اولیه را داشتن. اما قسمه که آقای احسان الله بیات رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات و شرکت مخابراتی افغان بیسیم هم گپای داشتن، گفتن که ما برای دفعتن سنجشی که داشتیم اما یک مقدار مواد غذایی و در پهلویش آب و شامیدنی و بحث هایی که به خاطر مهاجرین ما را به جاهای مختلف انتقال بدن، فعلا امینا را مد نظر گرفتیم. اما در سنجش بعدی یا مرحله بعدی باز انشالله هستیم که چه کارهایی برای مهاجرین ما انجام بدیم. و در اخیر میخوایم یک موضوع دیگر هم با شما شریک بسازم. اگر شما میخواین که مهاجرینتان در بندر اسلام قلعه کمک بکنین، میفهمین پل ارتباطی بین شما و بنیاد خیریه بیات یک لینک است، www.bayatfoundation.org/donation. امی لحظه شما در تصویرم میبینین، در پایان ویدیو همچنان قرار دادیم، در دسکریپشن ویدیو همچنان قابل دسترس است و همچنان در کامنت ها اونجا هم این لینک ماندیم که شما میتونین کلیک کنین، باز با داخلش برین. دیگه موضوعات است که چگونه میتونین شما پولایتان بر بنیاد خیریه بیات بفرستین یا روان بکنین، باز بعد از او هم برای مهاجرین ما انشاءالله که میرسه. و در اخیرم شما میتونین که تصویر ببینین، یک تصویر داریم که در اونجا همه موضوعات گفته شده، جزئیات داده شده. باز برای از اینکه بهتر شما بفهمین که امی لینک به خاطر چی است، در اونجا جزئیات داده شده. به هر حال خداوند هیچ کس مهاجر نسازه. یک چند حرف یک جای شده به نام مهاجر یک کلمه تشکیل شده، ولی بسیار یک دنیای پر ماجرا داره این مهاجرت. به هر حال تا گزارش بعدی، خداوند یار و نگهدار همه ما و شما باشه. کمی و کاستیرم و بزرگواریتان ببخشین و در اخیرم همون تصویری را که گفتم ببینین. الان نگهدار.